چند روزه که حالت خوب نیست. خب مرخصی بگیر. باشه امروز نمیرم، اما فردا باید برم. دیگه سر کار نمیره؟ همه ی مشکلاتتون تموم شد. بعد از این من براتون پسر میشم بابا. من کار میکنم. ببین مریم، شک ندارم که تو دختر من نه، بلکه پسر من هستی. تو خیلی قوی هستی، اینو خوب میدونم. اما بعد از این دیگه حتی فکرشم نکن از خونه بیرون بزنی و کار کنی. مگه کار کردن چه بدی داره بابا؟ خوب و بدشو که نمیدونم، اما هنوز اونقدر توانایی دارم که بتونم خرج شما دوتا رو در بیارم. بابا میدونم که تواناییشو دارین، ولی بابا جون، وقتی بچه بزرگ میشه و تکیهگاه پدرش میشه، پدرم با خیال راحت میتونه بازنشسته بشه. اون فرق داره عزیز دلم. نه بابا، موضوع اینه که شما فکر میکنین من مریم قدیمی و ترسوام. دیگه این مریم شما خیلی قوی شده. دیگه یاد گرفتم با شرایط سخت و دشوار بجنگم. تو یکم باهاش حرف بزن. چرا داره لج میکنه؟ منو به حرف گرفتید، اصلا فراموش کردم داروهاتو بدم. یعنی چی مامان جون؟ خودتون میدونین باید سر وقت داروهاشو بدین. ریحانه چرا هیچی نمیگی؟ چرا ساکت نشستی؟ جمال، دیگه نمیتونیم تصمیماتمون رو به مریم تحمیل کنیم. من بین حرفام سعی میکنم با مهربونی بهش بفهمونم. تو نگران نباش. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. नादान सी बोली सी लाडों से पली